امروز ایران تشنه آزادی و آبادی است. کسانی می توانند ایران را بسازند که ایران را دوست داشته باشند. این یک اصل مهم و ساده است. کمک به پیروزی انقلاب ملی ایران را تقویت کنید و به معنای کامل کلمه حامی و یاور ملت ایران باشید. امروز مردم ایران به تمام مسائل آگاه هستند. اراده آهنین و شکست ناپذیر داشته باشید. سختی‌های این راه را می‌دانم، اما بدانید پشتکار شرط موفقیت است. با انجام فعالیت‌های مفید و مؤثر به انقلاب ملی ایران و برای پسگیری کشور و دوباره ساختن آن کمک کنید. پاینده ایران. شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی‌شود، اما قول می‌دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده‌ای نه چندان دور صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فوگورات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: ملت ایران، اینجا آبادان است.
ملت شریف ایران، گلای لاله عباسی، بدانید آگاه باشید این برنامه در حالی اجرا و پخش می شود که جمهوری اسلامی همچنان در رأس امور مملکت داری لحظه به لحظه سایه جنگ بر کشور عزیزمون ایران بیشتر و بیشتر میشه. اونقدر سایه بیشتر شده که عراقچی نامه‌ای خطاب به رئیس سازمان ملل نوشته که اگه اسرائیل حمله بکنه علم میشه بل میشه بیشرف. زمانی که شما حمله میکنید، زمانی که کارهای تروریستی میکنید، زمانی که منطقه رو به هم میزنید، فکر اینجور جاهاش نیستید. خب اسرائیل هم برای موقعیت خودش به خاطر اینکه بخواد منطقه و جهان رو پاک بکنه از شر شما کثافت‌ها، مجبوره که از هویت خودش، از ماهیت کشور خودش و از مابقی آدم‌هایی که در خاورمیانه و جهان دارن زندگی میکنن حمایت بکنه. اما اول آخر من و تو ایرانی هستیم که فردای ایران رو باید بسازیم و شکل بدیم. این برنامه با تمام اینجور چیزا داره اجرا میشه دیگه. کمتر از 24 ساعت گذشته در واشنگتن اون تروریست آمد جان 2 جوان که یهودی بودن رو گرفت و کم کم خبراش داره میاد بالا که علت چگونه بود و اینها. دولت اسرائیل گفته اظهار نظری نمی‌کنم تا که جمهوری اسلامی در نقشی داشته یا نه، تا امریکا تحقیقاتش رو کامل بکنه. چند ساعت پیش با نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل اصطلاحی یا برنامه مفصل در موردش داشتم. در این برنامه بیشتر بهش نمیپردازم، اما نکته‌ای که در پایان اون برنامه گفتم رو باز تکرار میکنم. ملت ایران دوست موقت دولت اسرائیل است، اما ملت ایران دوست همیشگی ملت اسرائیل باقی خواهد ماند. چرا میگم دوست موقت دولت اسرائیل؟ چرا؟ چون که منافع سیاسی عوض میشن. در حال حاضر ملت ایران و دولت اسرائیل یک دشمن مشترک داره که اون جمهوری اسلامی و منفعت ما در نبود جمهوری اسلامی، منفعت اونها هم در نبود جمهوری اسلامی. اما چرا میگم که دوست دائم ملت اسرائیل؟ چرا؟ چون که دولت ها میتونن بیان و برند، اما ملت ها همچنان هستن، مثل ملت ایران که قرن هاست بوده و قرن ها هم تا ابد، قرن ها نه، تا زمانی که بشر هست ملت ایران هم خواهد ماند. با توجه به اینکه هیچ چیزی در جهان برای من محمد تنگستانی مهمتر از ایران کشورم و مردم کشورم نیست، این برنامه رو اختصاص دادم به اینکه ما باید چه کار بکنیم. اعتراضات کم کم شکل میگیرد، اعتصابات شکل گرفته در ایران و مردم هم کم کم کف خیابان ها خواهند اومد. وقتی که مردم کف خیابان میان، ما باید بشیم رو سوشال مدیا قور بزنیم، باید پشت شعارهای سانتیمانتال حقوق بشر قائم بشیم، یا باید فعالین سیاسی که هستن رو حمایت بکنیم، یا باید به فعال سیاسی تبدیل بشیم، یا چه کار بکنیم؟ آقا این وسط ما باید چه کار بکنیم؟ ما ملت نقش مهمی داریم. واسه همین این موضوع این برنامه اینجور مسائل است که در گفتگو با میلاد آقایی که آدم حسابی است، قبل از برنامه هم داشت فخر میفروخت، میگفت که به ما دکتر سردست هدیه میدن، تو دکتر سردستی نیستی و کوچه‌واره نیستی. بدم شما آدم حسابی هستی، ما مردم عادی هستیم آقا. بعد تا دقایق دیگر با میلاد آقایی در این خصوص گفتگو خواهم کرد. قبلش پیامی که شاهزاده رضا پهلوی ساعت پیش در ایکس خودشون منتشر کردن رو براتون خواهم خوند. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی رهبر انقلاب ملی ایرانیان در ایکس خود نوشت: از جانب میلیون‌ها ایرانی ترور وحشیانه یارون و سارا را محکوم می‌کنم و به خانواده‌هایشان صمیمانه تسلیت می‌گویم. یارون در همبستگی با مردم ایران و مبارزهشان برای آزادی شجاع و شریف بود. مبارزه ما یکیست، مبارزه علیه نفرت و تروری که جمهوری اسلامی و متحدان و وابستگانش در اتحاد شوم سرخ و سیاه برای دهه‌ها الهام بخش، تغذیه کننده و هدایت کننده آن بودند. برای آینده فرزندانمان از یارون و سارا تا پویا و نیکا ما در این نبرد پیروز خواهیم بود.
نگو آینه که من هنوز جوونم واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده. دم بچهای کامیونیتی سینمارکس هم گرم. دارم میبینم که کامنتاتون رو دارید میذارید، لایک کنید، سوپر چت بزنید. ایرانیانی که بیرون از ایران هستن تا دقایق دیگر لینک ممبرشیپ رو هم میذارم برای ایرانیانی که خارج از کشور هستن. روی لینک کلیک بکنید، عضو مجله تصویری سینمارکس باشید تا این رسانه مستقل بتونه تداوم داشته باشه. نگو آینه لینک ممبرشیپ رو پین کردم. ایرانیانی خارج از کشور هستن میتونن روش کلیک بکنن، عضو بشن. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشید. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. میام برای گفتگو با میلاد جان آقایی. قبل از اینکه گفتگو با میلاد آقایی رو شروع بکنم، حسین نکته رو نوشته، گفته که حرف آقای توبیان اصلا درست نبود که جنوب شهر اسرائیل ستیز هستن. من خودم بچه نازیاباد هستم و اصلا همچین چیزی نیست. منم خودم مخالف بودم. حسین جان، مخالفتمو با نوید اعلام کردم. اونجا گفتم که ایرانیان، حداقل ایران امروز ایران نیست که یهودی ستیز باشه یا اسرائیلی ستیز باشه. ما دوست ملت اسرائیل هستیم و از لحاظ سیاسی و استراتژیک در حال حاضر دشمن مشترک ملت ایران و دولت و ملت اسرائیل جمهوری اسلامی است. این نکته رو اشاره کردم. حالا به این خاطری که یکم بیشتر به این موضوع پرداخته باشم، برای سال اولی رو که از میلاد میپرسم در مورد همین بحث یهودی ستیزی، تاریخچه یهودی ستیزی در ایران یا خاورمیانه ازش میپرسم. خود میلادم داخل کامنت ها بود. بعد میبینم که اصلا میلادم ممبرشیپ نیست. آقا میلاد، شما دیگه چرا آقایی ملت شریف ایران. تا دقایق دیگر گفتگو با میلاد جان آقایی رو شروع میکنم. میلاد خب یکی از آدم حسابیاست، یکی از آدم مشتیاست. میلاد، قبل از اینکه وارد موضوع اصلی برنامه بشیم، در حد مثلا 4 دقیقه 5 دقیقه به باور شما ملت ایران یهودی ستیز هستند یا خیر؟ اصلا تاریخچه یهودی ستیزی داریم ما یا خیر؟ به هر حال در دوران
پادشاهی محمد رضا شاه پهلوی، همکاری هایی که محمد رضا شاه پهلوی با اسرائیل داشته یا حمایت هایی بوده یا اینکه مراودات سیاسی که وجود داشته، خب مشهوده که همچین چیزی نبوده و نگاه کاملا نگاه دوستانه‌ای به کشور اسرائیل بوده. درود بر همگی بینندگان و خودت. خب ما دو تا مفهوم رو اینجا باید از هم جدا بکنیم، یه مفهوم ملی و یه مفهوم مذهبی، که خب ما در ساحت ملی خودمون هیچ گرفتاری با مردم یهودی یا پس از اینکه کشور اسرائیل ساخته میشه با کشور اسرائیل نداشتیم. اما حتی شما به اسلامگراها، به ویژه مثلا خود جلال آل احمد که نگاه میکنید، یه دوره شیفته کیبوتس ها هم شده بودش حتی، ولی وقتی که اون بخش اسلامگرایی شکفته میشه بر علیه امپریالیست ستیزی و از اینجور چیزا، اون موقع اون رنگ اسرائیل ستیزی هم به خودش میگیره و ناگهان دشمنی ها سر میزنه. بنابراین اون جنبه مذهبیه که اصلا مذهب هم که ما اصلا دعوای مذهبی خودمون رو بعضیامون انداختیم وسط و نمیدونیم که داستان چیه و این داستان پیامبران آسمانی که همشون هم در واقع به جز محمد یهودی هستند چگونه دستمایه یه جنگ درون خانوادگی شده بین مثلا اعراب و یهودیان که ریشش در اونجاه، ریشش در داستان‌های قدیمی و پدید اومدن قرآن و جنگ‌هایی که مثل خیبر و یا بنی قریظه و از این جاها شکل گرفت و روایاتی که پیامبر اسلام میداد از اینکه یهودی‌ها مثلا بدقولی کردن، خیانت کردن، به خاطر اینکه بین جنگ مکه و مدینه بودش که محمد یهودیانی که اطراف یثرب زندگی میکردن رو وادار میکردش که طرفدار او باشن و اونها خب به هر حال میگفتن آقا ما رو وسط دعوای خودتون نیارید، و وقتی که متوجه شدش که ازش طرفداری نمیکنن رفت و همه اینا رو کشت و زنانشون رو به کنیزی و بردگی برد و مردانشون هم که داستانی هستش که علی همشون رو گردن زدش در روزی و بردن به بردگی. بنابراین داستان کینه و نفرت از اونجا میادش و پیوسته در درازای تاریخ همینجوری هی تکرار شده. الان شما در یمن هم نگاه بکنید، این گروه حوثی ها که مثلا با دمپایی و یا آرپیجی پا میشن میرن یه تانک عربستانی رو میزنن و یکی اون شعارهایی که میدن الله اکبر میگن و اینا، یه الموت اسرائیل هم میگن و اون وسطش، و یا مثلا این شعارهای یهود ستیزانه در دوره جنبش‌های اسلامی بسیار فراگیر. بنابراین این به هر حال اینکه ما وسط خاورمیانه ایم دستمایه‌ای میشه که به هر حال کلی هم آدم اسلامگرا پیدا میکنیم و اونا توی جوی که اصلا ربطی نمی‌کنه، چون اسلامگرای شیعه اصلا اگه بفهمی که اسلامگرای سنی میخواد سرشو ببره، مثل دروزی‌ها مثلا اینو فهمیدن و خودشون جدا کردن از بقیه، یا مارونی‌ها اومدن خودشون از بقیه جدا کردن و با اسرائیلی‌ها با یهودی‌ها هم خیلی هم دوستن در لبنان، ولی شیعه‌ها خیلی نفهمیدن که اصلا داستان اون جنگ اینا هم نیستش و خودشون رو درگیر کردن. ولی خلاصه میخوام رو هم رفته بگم که اصلا این دعوای ملت ایران نیست. ملت ایران در ملت بودگی خودش هیچ دشمنی با نه یهودیان داره، نه با بودایی‌ها داره، نه با اسرائیل داره، نه با چین و هند و با هیچ جا ما مشکل جدی نداریم. اینو توی داخل یه کانتکستی دارم خدمتتون، داخل یک بافتاری خدمتتون میگم که باید این رو بدونید و در جریان باشید که بسیاری از ملت‌های جهان ملت دیگری رو دشمن ازلی ابدی خودشون به شمار میارن و میگن که ما هر کاری هم که بکنیم با هم دیگه دوست نمیشیم و ما باید در جنگ و دشمنی و اینا باشیم و یک نفرت همیشگی درون فرهنگی بینشون وجود داره. ولی ملت ایران چیزی نداره. بعد شما در کوچندگان اون دوتا فرهنگ و اون دوتا ملت هم میبینید که این دعوا بین کوچندگان اونها هم وجود داره، ولی در مورد ایرانی‌ها این شکل نیستش. ما حتی با فلسطینی‌ها اگر بشه گفت اهالی مثلا یه منطقه جغرافیایی، چون کشور که نیستن، بگه بشه گفت دشمنی، بگه درد ما اینه که تمام دار و ندار ما رو بردن ریختن تو حلقوم اینا و اینا زبونشون هم سمت برای ما هم درازه و خلاصه
داستان اینجوریه. آقا گفتی که به هر عرض حال میکنیم شما که دکمه سردست و دکمه آستین و اینا قدیمی شما میفرمایید، ما مردم عادی عرض میکنیم خدمت شما. بیام قربون شما، فدای شما، فدای قد بالای شما بشم آقای میلاد جان. آقا بیام سراغ موضوع برنامه. اعتصابات شروع شده و روز به روز داره گستردگی بیشتری پیدا میکنه. بدون تردید به 1001 دلیل در ابتدای اون اینه که آقا ملت ایران دیگه جمهوری اسلامی رو نمیخوان. نبود برق، وضعیت بد اقتصادی، نبود آزادی و فشارهایی که جمهوری اسلامی داره میاره، ساریه جنگی که لحظه به لحظه داره بیشتر و بیشتر میشه بر کشور عزیزمون ایران. اعتراضات هم تا روزها یا هفته‌های آینده بدون تردید شروع خواهد شد. این وسط ملت باید چی کار بکنن؟ باید فریب نمیدونم اون فاند بگیرا و اون نمیدونم آدمای حقوق بشری و کسایی که دارن به اسم ملت و به اسم خانواده‌های دادخواه و اینا فاند میگیرن، بعد خانواده‌های دادخواه به جای که بره یقه اون فاندگیره رو بگیره که چرا داری به اسم من فاند میگیری، میاد یقه رهبر ملی ایران شاهزاده رضا پهلوی رو میگیره که چرا به من کمک. آقا فاند تو کسی دیگه میگیره. نمیدونم والا چی بگم. آقا الان ما تکلیف چیه؟ چی کار باید بکنن ملت؟ باید چه کار بکنن؟ حرف حساب ملت این وسط چون برای خنثی که نباید بود، باید وقتی که مردم کف خیابون میایم به یک به اسم مبارز باید کف خیابون بیایم، به اسم انقلابی بیایم، به اسم فعال سیاسی بیایم. اگر 90 میلیون از این 90 میلیون نفر 80 میلیون نفر نگیم، حالا میگیم آقا 80 میلیون معترض نیست، آقا 50 میلیون معترض که داریم، اگر 50 میلیون فعال سیاسی داشته باشیم که دیگه آجر رو آجر بند نمیشه. چی آقا قضیه چجوریه؟ بفرما شما ما یاد بگیریم. لطف دارید. ولی البته ما آدمایی که دکمه سراسین نداریم یاد بگیریم، وگرنه شما که بلدید بفرمایید. به پیرن شما نمیشه دکمه سراسین بگیرم، من برات میخرم میفرستم. بفرما. میلاد خود چرا قبل از برنامه سوژه دستم میدی خودت اذیت بکنم؟ خب به خاطر اینکه حرف داشته باشید. من حرف دارم، من سوژه واسه اذیت کردن دارم دیگه، سوژه دستم ندید. بفرما. آره خب خیلی جدی اگه بخوایم نگاه بکنیم، خیلی ها فکر میکنن و این ایده، البته این گفتمان پخش شده، این روایت سالها پخش شده که شما با اعتراض و اعتصاب میتونید که جمهوری اسلامی رو بندازید و به خیلی چیزا نیازه. شما به هر ابزار بی‌ثبات کردنی نیاز دارید تا اون ساختار رو از نظم خودش بیرون بیارید، از اون کارایی خودش، از اون ماشین سرکوبش، از همه چیزش بندازیدش تا اینو بشه پایین آوردش. ولی خود اعتراض و اعتصاب و اینها به تنهایی کارگر نیست و اگر درون یک بافتاری نباشه. اون بافتار چیه؟ جنبشه. یعنی ما باید یک ایده جنبشی گسترده‌ای داشته باشیم که یک جنبش اجتماعی گسترده‌ای هستش، یک خواست داره، یک ارزش‌های اخلاقی داره، رفتار و اخلاقیات خودشو داره و میخواد بره که این کار انجام بده. و اتفاقی که تو سالهای گذشته افتاده به خاطر حرفای حقوق بشری، این گروه‌هایی که فقط قرار الکی یه ذره بازارگرمی بکنن و بعد تمام این خواسته ها رو به چیزهای اندک فرو بکاهن، دستمایه این شده که ما فکر کردیم که اگر ما یه ذره اعتراض بکنیم یا یه اعتصاب بکنیم کار تمومه. یا این روایتی که به ما دادن که شرکت نفت در فتنه 57 اعتصاب کرد و نفت دیگه صادر نشد و بنابراین دولت مون چی کار بکنه و در حالی که اونقدر با صندوق ارزیمون پول داشتیم درش که ما اصلا تمام شرکت ها هم تعطیل می شدن، ما تا 10 سال بعدش هم دستمزد همه رو میتونستیم بدیم و خرج کل کشور به راحتی داشتیم که بدیم. یعنی اصلا مسئله شرکت نفت نبود. ولی این ایده فراگیر شد و یه عده فکر کردن که آره چون شرکت نفت اعتصاب کرده بود و ما نفت نمیفروختیم دولت به مشکل خوردش، پول نداشتش و افتاد زمین. و خب این دروغه، این حرف. و این ایده باعث شده که والا این روایت پاپولار یا محبوب به چرخه و جا بیفته. ولی فراتر از این بافتار جنبش، من یه چیز دیگه میخوام یادآوری بکنم که اصلا در خیلی ها کمه، در کنشگرای به اصطلاح سیاسی ما هم کمه و اون مسئله دست بردن به قدرته. یعنی اینکه ما هر چقدر اعتصاب بشه، هر چقدر اعتراض بشه، هر چقدر تمام اصلا نصف کشور نه همه کشور تعطیل بشه. میدونید یه بخش از نانباها هم به اعتصاب پیوستن به خاطر اینکه مشکل برق و ترش شدن خمیر و خیلی چیزای دیگه هم دارن و سهمیه ها کم شده و هزار جور گرفتاری که هست و این داره فراگیر میشه و کشور داره وارد یه تعطیلی میشه.
ولی با همه این اتفاقات هم که بیفته و اصلا نصف کسایی هم که با جمهوری اسلامی کار میکنن دیگه کار نکنن و بمونن خونه هاشون و به هر حال یه کاری بکنن، باز جمهوری اسلامی نمیفته تا هنگامی که آلترناتیو قدرت براش وجود نداشته باشه، یعنی دستهایی نباشن که بخوان گلوی جمهوری اسلامی رو بگیرن، خرخرش رو بجوان و نابودش بکنن که صندلی قدرت رو ازش بگیرن و خودشون دولت خودشون رو برپا بکنن، این اعتراض ها اتفاقا به جایی نمیرسه. و این بک‌گراند یا این پیش زمینه ذهنی ما در این سالها یه ذره، راستش باید بگم که بگم فاسد شده، یه ذره تنده شاید، ولی کمرنگ شده از اینکه اصلا ما چی کار داریم میکنیم، چی میخوایم، ابزار ما برای اینکه این حرفایی که میزنیم چی. مثلا خب میبینید این یه ترندیه بین همه کنشگران سیاسی که شما مثلا یه سری حرفای شیک باید بلد باشی و یه جمله سازی بکنی و با دموکراسی و با حقوق بشر و توسعه و همه حرفایی که خیلی ها میزنن شما جمله سازی بکنی. ولی وقتی که به کنش سیاسی میرسه همه دستا پس میکشن. چرا؟ من یه جایی گفتم قدرت تو فرهنگ ما مثل پول میمونه، همه دوستش دارن ولی همه هم سرش تار افتادن. میگه آقا پول، میگه نه چه حرفیه، پول کجا بودی؟ نه ما اصلا به خاطر پول این کارو نمی‌کنیم که. و مثلا طرف صبح تا غروب اومد زحمت کشیده میگه که آقا قابل شماره نداره. چی قابل شماره؟ معلومه که قابل داره. اینجا مثلا از صبح وایسادی کار کردی، من 2 روز 3 روز داری کار میکنی و پول تو بگیری دیگه. قابل شماره نداره چی؟ بگو پول منو بده. الان تعارف آدابشو من میفهمم، ولی این قدرت هم این شکلی شده و در قدرت ما این اصلا یه جور درونی شده و انگار هیچکی نمیخواد پا پیش بذاره. هیچکی، منظورم اینه که حالا بعد این اثرش چیه؟ این منظورم اینجا بگم اثرش اینه که خیلی‌ها میرن پشت شاه قایم بشن، میگن ما که نباید به قدرت برسیم، اعلی حضرت همایون شاه باید به قدرت برسن و نقش ها رو با هم قاطی میکنن که شاه تنهایی چی داریم جلو میندازیم، اون تنهایی باید چیکار بکنه؟ سربازها جلو میرن میجنگن و قدرت رو به دست میارن و میگم من وقتی میگم شاه میخوام، این خواست من نیاز به اینه داره که من قدرت رو به چنگ بیارم. من به مثابه فرد من و منها، همه منهای ایرانی اگه با هم دیگه جمع بشه، همه فردهای ایرانی که سلطنت طلبان پادشاهی هستن، اینها اگر که این بگن ما این خواست رو داریم، خواست توسعه رو داریم، خواست این رو داریم، باید بیان شاهو بیارن، بعد زیر سایه اون شروع کنن کار کردن. نه اینکه بگن که پهلوی میاد با خودش آبادانی میاره. خب بعد کارا رو کی قراره بکنه؟ کارا رو قراره من و شما انجام بدیم. ما با این شعارا نباید بهونه‌ای بشه در بریم از زیر کار. تازه ما دنبال این هستیم جمهوری اسلامی رو بندازیم با کار سخت، کمرشکن، طاقت فرسای، پیگیرانه وایسیم خرابیایی که جمهوری اسلامی درست کرده رو درستش بکنیم و بسازیم دوباره کشور رو. و ما دنبال این هستیم. بنابراین تعارف نباید بکنیم سر قدرت. و این افکت این نگاه دستمایش چی میشه؟ پیامدش دستمایش این میشه که دعوایی برای اینکه تو نزدیک شاهی با شاه عکس میگیری، من چرا نزدیک شاه نیستم با شاه عکس بگیرم؟ من چرا نمیتونم بیام و مشاور شاه بشم؟ حالا یعنی حرفا هم که میزنم، خب باز مشاور میخوای چیکار بکنی؟ چه حرفی داری به تا حالا چی گفتی که در آینده میتونی بگی؟ اگه حرفی داری که بزن. میگه قرمگیش تا تمام لشکر و که دیوان سالاران پادشاهی همه جمع میشن مثلا توی اتاق شاه، مثلا اونجا دست به سینه وای میسن که اعلی حضرت بفرما چیکار کنن، میرن کار میکنن. همه دوره هخامنشی، ساسانی، پهلوی، ما این همه تکنوکرات داشتیم، این همه سیاستمدار داشتیم که اینا کار میکردن شبانه روزی. یه سره اونجا فکر نمی‌کردن که آقا ما از دربار یه وقتی بگیریم بریم اعلی حضرت رو ببینیم و بکنیم و اعلی حضرت کار خودش رو داره میکنه. من و شما که نباید به این بهانه که من بلد نیستم کار انجام بدم، کاری برای انجام دادن ندارم، فقط نق میزنم، یه مقدارم میخوام که چاپلوسی بکنم، اینا بگم که کار من اینه که مثلا در دربار باشم یا مثلا در اون اتاق دفتر شاه باشم مرتب اونجا. من اگه کاری دارم باید برم انجام بدم. اگه پل میسازم، اگه کتاب مینویسم، اگر ایده دارم، اگر اندیشکده دارم، اگر شرکت اینفراستراکچر دارم، هر چیز باید برم کارم انجام بدم.
البته نه اینایی دیگه که این حرفو میزنن میتونن خودشون رو قاب عکس کنن، مثلا یه قاب داخل دفتر شاهزاده رضا پهلوی باشن. به هر حال اطراف شاهزاده رضا پهلوی بودن، نزدیک شاهزاده رضا پهلوی بودن یا مشاور شاهزاده رضا پهلوی بودن، نیاز به یک سری استانداردها داره. در ابتدایی، یعنی ابتدایی ترین چیزی که نیاز داره اینه که آقا تخصص داشته باشی، شعور داشته باشی، نمیدونم ایران دوست باشی، کینه ورز نباشی به خاطر مشکلات شخصی یا به خاطر نمیدونم این که بخوای به فلان جا برسی دیگران رو نیای تخریب بکنی. کارهایی که داریم میبینیم که افرادی که عملاً بیمار هستن، یه سری از این افراد به اسم پادشاهی خواه یا نمیدونم ملیگرا و اینا، اصلا آدم توش میمونه. آخه یارو عملاً بیمار روانی، بیمار قشنگ بیماری از کلامش، از نگاهش، از نحوه صحبت کردنش مشخصه. این باید بره درمان بشه، نباید بیاد که نمیدونم فلان بکنه. اینا چند تا نکته رو عرض بکنم. اولا که پیکسل ممبرشیپ زد، متشکرم. امیدوارم مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن ممبرشیپ رو بزنن. این ممبرشیپ های شما هزینه اندکی است که پرداخت میکنید و سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. چرا؟ چون که اگر به حد و نصاب نرسه، تعداد خیلی اومده پایین، اگر به حد و نصاب نرسه نهایتش یک ماه و نیم دیگه بیشتر مجله تصویری سینما رکس نمیتونه تداوم داشته باشه و بعد تعطیل کنم برم. رسانه ملی، در رسانه‌ای که صدای ملت و صدای پادشاهی خواهان باشد، باید بقا داشته باشه. برنامه سازی با اون کیفیتی که من دارم واسهتون انجام میدم نیازمند هزینه است و این هزینه و این سرمایه رو شما باید پرداخت بکنید. اگه نه این کشورهای دیگه نمیدونم فلان می‌خواستم چون داخل رسانه‌ها باقی میموندم. نکته دوم، شهناز دیدم که یکی از بچه‌های کامیونیتی سینما رکس نوشته بود که حرف میلاد رو بد متوجه شدیم. میلاد نگفت که اعتصابات اهمیت نداره، داشت توضیح میداد، میگفت که فقط اعتصابات نبوده، علت العلل‌های دیگری بوده. در شورش 57 بعد یکی از بچه‌ها هم سوالی پرسید که یه 20 دقیقه 25 دقیقه دیگه برنامه رو سوالامو از میلاد میپرسم در این حوزه، بعد یه موسیقی میذارم که شما سوالاتی رو که دارید در این مورد بنویسید. اون موقع از میلاد یادداشت میکنم چون کامنت زیاد میاد و اینها سوالا فراموش میشه. ابتداش هم بنویسید سوال. اون موقعی که موسیقی گذاشتم که بتونم واسه که یادداشت بکنم. سوالی که الان نوشته شده، یعنی یکی از کاربران نوشته بود که نقش حزب چقدر با اهمیت و لزوم عضویت در حزب چقدره، که در اون بخش حتما اینو از میلاد خواهم پرسید. الان نگاه کن میلاد، به باور من این که با فعالیت‌های حقوق بشری به دنبال سرنگونی هستن، اینا همه چرت و پرته، یه سری صحبت‌های سانتیمانتال، یه سری حرف‌های سانتیمانتال در برابر حکومتی که تا دندان مسلح، در برابر حکومتی که خون جوانان وطنمون رو کف خیابان‌های ایران میریزه، در نیزار ماشر با دوشکا و قناصه جوانان مظلوم کشورمون رو به قتل رسوند. شعارهای حقوق بشری چرندی بیش نیست. هر کس هم داره میاد میگه نه آقا با حقوق بشر هیچ غلطی نمیتونید بکنید در برابر جمهوری اسلامی. ملت با خواست ملت، با اراده ملی، با تکیه بر فرهنگ، در برابر کسانی که اینجوری عوام فریبی میکنن چه کار باید بکنیم؟ خب نخستین نکته اینه که باید بدونیم که این صنعت وجود داره در جهان و امروزه بسیاری از این راه کاسبی میکنن. یعنی شما یه ملت بیچاره‌ای پیدا میکنید، یه قربانی میگردید پیدا میکنید، کار مد شده دیگه. شما میگردید یه قربانی پیدا میکنید، براش میرید توی آمنستی، توی جای مختلف، بعد از گروه مخالفش، مثلا موقعی که اون جنجال ایغورها در چین راه افتاد، در شهر کاشغر و بخش غربی چین، خب کلی انجمن‌ها و این انجیوهای حقوق بشری پیگیر این راه افتادن و یه مدتی هم پول خوبی در آوردن از این که یه مثلا بچه‌ای، کسی، مردی، زنی می آوردن اونجا و نشونش میدن، یه کنفرانسی هم دورش برپا میکردن و میگفتن ببینید چین چقدر بده اینا. بعد که مثلا یه مقدار روابط تجاری با چین درست میشد و اینا، تمام اینا رو میفرستادن خونه هاشون، میگفتن خب بچه جون برو حالا دیگه دنبال بازی تو، ما پولمون رو در آوردیم. و تقریبا در همه جهان این هست. ما هم باید بدونیم که کسی که کار حقوق بشری میکنه یه بخشی به هر حال داره کاری میکنه دیگه، به درد ما نمیخوره و یعنی به درد مبارزه ما نمیخوره و اون یه گوشه‌ای داره بر کار خودش، حالا یا واقعا کار حقوق بشری داره میکنه یا نه. چون ببینید کوالیفیکیشنی هم نمیخواد دیگه، یعنی برجستگی نمیخواد. توی خود وبسایت UN درباره کنشگر حقوق بشر نوشته که شما همینقدر که خودتو کنشگر حقوق بشر بدونی کافیه. من یه نمونه‌ای میگم، یه خانومی بود سالها اینو تو اخبار به عنوان
کنشگر حقوق بشر و اینا به ما یادآوری کردن و گفتن این تو زندان. حالا در بخش زندان موندهش کاری ندارم، ولی اینکه میخوام بهتون بگم چقدر کنشگر حقوق بشر بودن. آبکیه این خانم دائمی در توییت هایی که میزد، حرفایی که میزد، اصلا متن‌هایی رو میگفت و به عنوان حق بشر اعلام میکرد که در اعلامیه جهانی حقوق بشر صریحاً بر علیه اون اومده و ذکر شده و اسم آورده. که مثلا طرف میگفتش که این حقوق کلکتیو ها، حقوق بشر و اینها، متن صریح اعلامیه جهانی حقوق بشر هستش که این اعلامیه فردیه، شما نمیتونید به عنوان کلکتیو ازش استفاده بکنید و بنابراین و بعدش هم زیر آخرین بند می‌نویسه همیشه که این شما نمیتونید برخلاف روح این مثلا پیمان، میثاق یا اعلامیه چیزی رو برداشت بکنید و به اون نسبت بدین. یکی از بندها معمولا همینه و خب اینا عملا دارن این کارو میکنن، یعنی بندهای حقوق بشر که اصلا بر علیهش حرف میزنن و بعد وایلنت میکنن، یعنی بر علیه اون متن خشونت حقوقی به خرج میدن، کاری میکنن که خرابش بکنن و کاملا شما میبینید که این رو یا به خانم دیگه، این دوتا خانم هستن شادی صدر و امین و اینا، یکشون یه مصاحبه داشت با آقای امیر احمدی در مورد همین حقوق بشر و این چیزا در BBC بود فکر کنم چندین سال پیش، و این خانم با خودش هم وکیله علنا حرفایی میزد کاملا بر علیه حقوق بشر و متن صریح اعلامیه و میثاقین و همه اینا رو نقض میکردش و بعد امیر احمدی هم باش تایید میکرد که میگه بله منم موافقم با شما، ولی نمیشه فعلا اونجوری برخورد کرد. و مثلا شما فکر میگن اینا کنشگر حقوق بشرن که بر علیه حقوق بشر حرف میزنن و هیچ کی هم بهشون نمیگه که دارید پرت و پلا میگید. و رسانه ها هم اینا رو به هر حال اون مدل رسانه هایی که نیاز دارن که این افکار، این پرت و پلاها پروموت بشه، بنابراین خیلی جدی نیست. اون رسانه‌ها پولشون اون رسانه‌ها پول همون کشورها رو دارن، میگن پول عربستان و فلان و بیسار و اینها رو دارن میگن. و در مورد شادی صدر و شادی امین هم که گفتم، حقیقتش بارها گفتم حشره شناسی نخوندم، رشته تحصیلیم برق بوده، یعنی گونه‌های مختلف حشرات رو نمیشناسم که بخوام نمیدونم چیکار. به هر حال حشرات گوناگونی در جهان وجود دارن، در زیستگاه اقلیمی و فلان و بیشه حشرات زیادی وجود دارن و اینها. این مارماهی هم برق هم دارن. اونو دیگه من خبر ندارم، واقعا خبر ندارم، ولی خب دیگه پولشو دارن میگیرن که چرند بگن، پول میگیرن که چرت و پرت بگن. و بعد جالب اینجاست که خانواده‌های دادخواه چند ماه پیش، فکر کنم 6 ماه 7 ماه پیش بود که یک برنامه‌ای ساختم که با این مضمون که آقا کسی که داره دهه هاست به اسم خانواده‌های دادخواه و دادخواهی فاند و پول و اینا میگیره، برید یقه اونو بگیرید، یقه دفتر شاهزاده، و شاهزاده رو نباید بگیرید. شاهزاده نه دفتر توریستیه، نه دفتر نمیدونم مهاجرتیه، نه نمیدونم بانک قرض الحسن است و اینجور چیزها. برید یقه همونا رو بگیرید، اونا دارن به اسم شما پول میگیرن، اونها دارن به اسم شما کثافت کاری میکنند. صحبت تموم شده بود. سوال بعدیمو بپرسم. چیزی بهت بگم در این باره، چون حالا حرفش پیش اومد و ربط داره به اون، به جریانی که پیش اومده. ایران شهریار تو دوره‌های گوناگون به هر حال دوستانی در کشورهای مختلف که با ایشون دوستی داشتن از دوره جوانی یا به هر حال دلایلی به قدرت رسیدن، وزیر شدن، کاره‌ای شدن در اون کشورها و در دوره ناگهان دست ایشون باز میشه، به دلایلی بتونه درخواست بکنه به اون دوستشون که در یک کشوری وزیر هست یا یک کاری هست، بگه که ما یه سری مثلا درخواست اقامت برای ایرانی هایی میخوایم که دارن از کشور ایران بیرون میان. مثلا سال 88 این اتفاق افتاده بود، یکی از مقامات بلندپایه کشور اروپایی به هر حال یه دوستی قدیمی با ایشون داشت به خاطر آشنایی که با کلا خانواده پهلوی شهبانو فرح داشتن و این درخواست ایشون رو پذیرفتن و یکی از کشورهای اروپایی خیلی ایرانی ها رو گرفت و میشد به راحتی با نامه یا یه درخواست خیلی فوری کار ایرانی ها راه انداختش. ولی اون مقام جابجا شد و عوض با نفر بعدی دیگه اون چیزا نداشتش، حتی ایرانی ها رو گذاشت قاطی بقیه پناهجویان و دیگران. برای همین این شکلی نیستش که ما بریم پولی بگیریم، فاندی داشتیم یا دفتر ایشون بالا در دوره‌های گوناگون
در یه دوره پیش میاد آشنایی کسی چیزی یا یه سیاستمداری که از قدیم میشناسیم و چشمش بازه نسبت به ایران و اون سیاست ها رو اجرا میکنه. کار این شکلیه، یه چیز دائمی نیستش که اونجا مثلا بلیط هواپیما صادر بشه، بعد ویزا داده بشه، اقامت بدیم، پول بدیم اینا. و بسیاری هم از دوستان ایران شهریار، رضا پهلوی به خیلی از پناهجوها کمک کردن. یعنی که خیلی ها به دفتر نامه نوشتن، درخواست کردن، نامه ارجاع شده به مثلا کسی که تو اون شهر بوده و تونستن کمک مالی یا خیلی چیزا بگیرن. از خیلی قدیم من یادم، این از 25 سال پیش من اون موقع در ایران بودم و ارتباطاتی که داشتیم در جریان این بودن که مثلا کیا رفتن یا کیا تو کجا، تو ترکیه یا کجا داره، چه کمکی در چه دوره‌ای گرفتن. و بنابراین این داستان این شکلیه، ما باید اینو این شکلی بفهمیم. وقتی امکانش هست، وقتی امکانش نیست. ولی این توقعی به وجود نمیاره. من خود شخصا با این حال که اون موقع با دفتر وقتی که به مشکل برخورد اومدم بیرون، با دفتر در ارتباط بودم، ترجیح دادم که بار خودم رو دفتر نمیتونم، اگه من به هر حال میتونم یه کاری برای خودم بکنم، خودم گلیم خودم از آب بیرون بکشم. و خیلی هم سختی کشیدم، خیلی هم گرفتاری داشتم، ولی به هر حال تلاش نکردم به توقع ایجاد بکنم که آقا مثلا شما حالا برای من یه کاری انجام بدید. حتی من شخصا این کار انجام ندادم. برای همین اینو باید یادمون باشه که ولی میخوام با خلاصه برگردم به همون حرف قدرت که ما فکر نکنیم که ببین این یه ذهنیتیه که میگه که جمهوری اسلامی تا ابد قراره بمونه، ما هم با جمهوری اسلامی مبارزه میکنیم، قربانی میشیم. بعد یک آژانس اپوزیسیون در بیرون هستش که یک باربا پاپای بزرگی به اسم اپوزیسیون که همه کارا میکنه دیگه، ارتباط با دولت‌های خارجی داره، فاند میگیره اینا. و چون ما همه اجزای اپوزیسیون رو با هم در یک نگاه هولیستیک، در یک کلنگری فروکاستگرایانه با هم میبینیم، همه جور توقع از این آدم از این داریم. و چون سرشناسترین چهره اپوزیسیون ایران شهریار رضا پهلوی هستن، همه انتظارات حالا از ایشون داره. نگاه کن، این درست نیستش. این نکته رو هم، این توقع رو هم اون افراد که با شعارهای سانتیمانتال حقوق بشری دارن فعالیت میکنند ایجاد کردن از یک سری از خانواده‌های دادخواه و اینا. وگرنه ما داریم مبارزه میکنیم. جان میگم آره دیگه، میگم اونا به اسم این که ما اپوزیسیونیم دارن یه کارهایی میکنن، ولی چون از نگاه از بیرون، از مریخ که وقتی نگاه میکنه خیلی دور میشین، سر این هرم و تمام این مسئله اعتراض و اپوزیسیون و جنبش آخرش یه چهره بزرگ شما میبینید، ایران شهریار رضا پهلوی. بنابراین به نظر میاد اگرچه کاملا هیچ ربطی هم به هم دیگه ندارن، ولی یکی دیگه فاندشو میگیره، چشم داشتش از ایشون دارن. حالا امیدوارم مجبور نشم یا به نقطه‌ای نرسیم که مجبور بشم یک سری اسناد یا یک سری اتفاقات یا یک سری از داده ها رو مطرح بکنم در روزهای آینده. امیدوارم به این مرحله نرسه و به این مرحله نرسونن ما رو. بعد جونم بگه که آقا این توقع رو اون فاندیا و باندیا به وجود میارن. و خب در ماهای گذشته با تعداد خیلی زیادی از بچه‌هایی که پناهجو در ترکیه هستن گفتگو کردم که همین فاندیا و باندیا اومده بودن بهشون گفته بودن نمیدونم حمله بکنید به شاهزاده تا ما کارتون رو درست بکنیم. نه، شما چون طرفدار شاهزاده رضا پهلوی هستید، تو ملی‌گرا و پادشاهی خواه هستید، ما کاری واسهتون انجام نمیدیم. و اینا از طرف دیگه بازم تکرار میکنم، دفتر شاهزاده رضا پهلوی و خود شاهزاده رضا پهلوی نه آژانس مهاجرتی دارن، نه حساب یعنی صندوق قرض الحسنه دارن که بخوان کمک چیزی بکنن. رهبر انقلاب ملی یک تعریفی داره، یک توانایی‌هایی داره. نمیدونم رئیس سازمان ملل نیست که بتونه، حتی رئیس سازمان ملل هم نمیتونه همچی کاری بکنه. نخست وزیر نمیدونم آلمان هم نمیتونه فلان کار رو انجام بده. رئیس جمهور فرانسه هم نمیتونه همچی کاری انجام بده. یک سری مسائل قانونی رو بذار من جمله‌ام تموم بگو. یادت باشه تا جمله‌مو تموم بکنم یادم میره. حتی رئیس جمهور فرانسه هم نمیتونه بیاد به یک پروسه قانونی داره که باید طی بشه اینجور مسائل. بعد ما اول آخر ما برای ایران داریم میجنگیم، برای این نمیجنگیم یا برای این مبارزه نمیکنیم که خانواده‌مون یا فلان یا بیسار نمیدونم اقامت بگیره یا فلان بشه یا کسی بیاد کمک بکنه یا فلان زندانی میخواد بره زندان زنگ بزنه به من محمد تنگستانی که من دارم میرم زندان، شاهزاده چرا زنگ نمیزنه به من با من صحبت، شاهزاده چرا باید به تو زنگ بزنه با تو صحبت بکنه؟ برای کشورت داری مبارزه میکنی، یه سرباز هستی در راستای تداوم انقلاب ملیمون برای ایران
به رهبری شاهزاده رضا پهلوی. یعنی چی؟ شاهزاده رضا پهلوی قرار باشه دم دقیقه به شماش زنگ بزنه که دیگه هیچ اصلا نباید مبارزه بکنه، نباید کاری انجام بده. نکته‌تو بگو تا سوال پایانیم رو ازت بپرسم، بیایم سراغ سوالاتی که ملت دارند. داریم دقیقاً جان نمونهش تو همون رئیس سازمان ملل، البته رئیس نیست، دبیر کل سازمان ملله که خیلی ها فکر میکنن رئیس جهانه، در حالی که خود سازمان ملل اصلا سازمان عجیب غریب دارای قدرتی نیستش، یک نهاد بین المللیه. اصلا بین المللی یعنی ملت ها هستن که دولت دارن و قدرت دارن. اون دولت ها با هم دیگه یک کمیسیونی اون وسط خودشون درست کردن که با هم دیگه رابطه ای داشته باشن، کاری بکنن اینا. بعد یه دبیر کل داره که دبیره، اصلا رئیس هم نیستش، دبیر کله که اون کمیسیونه که این کشورها نماینده هاشون اونجا هستن و حرفاشون رو فقط با هم دیگه میزنن، این مرتب میکنه. صبح میاد کرکرهشو میزنه بالا، سماور روشن میکنه، شبم کرکره میکشه پایین و سماور رو از برق میکشه و یه همچین کاری داره. ولی خیلی ها فکر میکنن که آقا این دبیر کل سازمان ملل واقعا چه کاری به جز محکوم کردن میتونه بکنه؟ خب اصلا کاری نمیتونه بکنه. ما وقتی نقش ها رو اشتباه متوجه میشیم چشم داشت های نادرست پیدا میکنیم دیگه و این پیامدش میشه. آقا کاوم یه نکته از بچهای کامیونیتی سینماریکس نکته جالبی رو نوشته اگر قدمی برای ایران برداشته ای نباید از ملت یا کسی طلبکار باشی. واقعا نباید طلبکار باشی. و قبل از اینکه سوال پایانیم رو بپرسم و یه موسیقی میذارم که بعد شما سوالاتی اگر دارید رو بنویسید، 5 دقیقه واسه میلاد که به سوال پایانی من پاسخ بده، بعد یه موسیقی میذارم 10 دقیقه تا 15 دقیقه برای سوالاتی که شما از میلاد آقایی دارید میذارم در همین حوزه، یعنی در حوزه در سوالاتی که در مورد موضوع برنامه باشه. قبلش هم بگم آقا لایک کنید، کامنت بذارید، لینک ممبرشیپ رو بالا پین کردم برای ایرانیانی که خارج از کشور هستن، میتونن روش کلیک بکنن. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض سبب میشید که مجله تصویری سینماریکس تداوم داشته باشه. سوپر چت هم که میتونید بزنید دیگه، ایرانیانی که یعنی خارج از کشور هستن این پایین میتونن سوپر چت و تانکس رو بزنن. اول برنامه فکر میکنم پریا یه سوپر چت زد که یادم رفت تشکر بکنم ازش. آقا سوال آخری که ازت دارم اینه که گفتی که چیزای حقوق بشری اینا به درد ما نمیخوره، چه چیزی برای مبارزه ملی ما به درد میخوره؟ اول باید فکر میکنم معنی سیاست رو متوجه بشیم. یاد باشه ما با هم حرف میزدیم و یادآوری کردیم به هم که اصلا معنی سیاست اینه که چجوری قدرت رو به دست بیاری و نگه داری. وقتی میگیم سیاست دموکراتیک یعنی چجوری در اون سیاست در قانون، یعنی در قانون چجوری قدرت رو بگیری و نگه داری، در جنبش اجتماعی چجوری قدرت رو به دست بیاری و نگه داری. و اصولاً کسی این کارو میکنه که یه ایده‌ای برای نگه داشتن قدرت داره. یعنی من یه کاری میخوام بکنم که برای اون کار نیاز دارم که قدرت رو نگه دارم. حالا این قدرت رو دزدها وقتی نگه میدارن برای دزدی نگه میدارن، بهش میگن کلپتوکراسی. اگر مافیاها و گروه‌های جنایتکار نگه دارن بهش میگن مافیا استیت، دولت مافیا و از این جور چیزا. ولی اون به اینا نمیگن سیاستمدار. سیاستمدار قدرت رو نگه میداره، یه ایده‌ای برای توسعه داره، یه ایده‌ای برای روابط خارجی داره، یه ایده‌ای برای دگرگونی در بازار درونی داره، یه ایده‌ای برای به قدرت رسوندن یک مدلی از قوانین داره و میخواد که جامعه رو با اون قوانین ریخت بده و یه کاری میخواد بکنه با قدرت. در حالی که ما بسیاری از آدمایی داریم که الکی اسم سیاستمدارم رو خودشون میذارن و شما چیزی که در اینو نمیبینید هیچ میلی به قدرته و فقط میخوان که برن و به جای اینکه اینا برن قدرت رو بگیرن و شاه در واقع جای پای شاه رو قرص بکنن، شاه رو جلو میفرستن که به جای سرباز پیاده بره براشون شمشیر بزنه. و این خیلی ایده فراگیریه. مثلا به یه شخص یا به گروه یا نهاد نمیگم، خیلی ها این ایده رو دارن و خیلی هم فراگیره براشون. و بنابراین مهمترین چیزی که ما باید یادمون باشه و خیلی هم جدیت نون شبم برای جنبش واجب تره اینه که اصلا کار جنبش اینه که بره قدرت رو بگیره. جنبشی که میلی برای گرفتن قدرت نداره محکوم به مرگه، میمیره، از بین میره. به خاطر اینکه شما هر چقدر خواسته های قوی داشته باشی، چون جنبش رو به خواستش میشناسن دیگه، ما میگیم جنبش پس گرفتن ایران، میخواد بره ایران رو پس بگیره دیگه. ولی این جنبش پس گرفتن ایران اگر که نخواد قدرت رو
و اون اولا که نخواد اقتدار به دست بیاره، بعد نخواد قدرت رو به چنگ بیاره، بعد ایران پس بخواد بگیره، چجوری میخواد پس بگیره؟ کی میخواد پس بگیره؟ همه میخوام من تعارف کنم، نه شما بفرما نه شما بفرما، و آخرش هم بندازن گردن شاه که بگن خب شاه ایران شهریار که چی به ما نگفتش که در این زمینه. خب ایشون که نباید همه کارها رو انجام بده. این شایستگی ها، این مریت ما کجاست؟ بنابراین باید یادمون باشه اصلا این حرفا که مثل قدرت رو مثل پول ببینیم و نترسیم و بگیم که آقا مثلا ما میلی نداریم به قدرت و برای خودمون ما بیمش پوپولیستیم، در راه مردم و برای مردم میخوایم با شاه باید به قدرت برسیم. بله شاه هد دولته، همه که هد دولت قرار نیست، اصلا کسی قرار نیست هد دولت. یه هد دولت داریم، سر دولت داریم، دولت ایرانی، شاه تام شد رفت. ولی بقیه ایران با کسایی باید پر بکنن دیگه، کسایی که مریتو دارن، شایستگی رو دارن و میخوان کار بکنن. بنابراین حالا قبل از مسئله دولت اینی که ما اصلا قدرت باید به چنگ جبهه ما بیفته. برای همین مسئله جنبش رو مطرح میکنیم و میگیم که جنبش نیازمند کار سازمانی داره. این کار سازمانی یعنی یه سلسله مراتبی در خیلی جاهاش میخواد و من اگر فهم قدرت نداشته باشم، خودم رو در درون این نردبان قدرت نبینم، نه پله بالایی رو قبول دارم نه پله پایینی رو. خیلی ها میگن بیاین هممون به شکل موازی با حفظ سمت اینا با هم دیگه کار بکنیم، ولی خب واقعا که نمیشه که این شکلی. 100,000 نفر هستن از من بالاترن، 100,000 نفر هم هستن از من پایینترن، منم یه پیچی هستم اون وسط اینها و سلسله مراتبمو باید حفظ بکنم، جای خودمو باید حفظ بکنم. نمیشه بگیم که مثلا چرخ ماشین نقشی نداره و چرخ ماشین بخش پست ماشینه، اگر لاستیک ماشین مثلا بخش خوبی بودش اینو حتما باید میذاشتن رو سقف ماشین، و اگه همینقدر گذاشتن زیر ماشین نشون میده چقدر خاک بر سر، همیشه هم خاکیه دیگه، خاک بر سره و به درد نخوره. نه اینجوری همه باید، هر کسی باید در اون جایی که هست کار خودش رو درست انجام بده تا همه این مکانیزم درست کار بکنه و کافی یه بخشی کسی یه جایی رو خراب بکنه و این به هم بریزه. بنابراین ما اگر فهم قدرت داشته باشیم، میل پس گرفتن ایران داشته باشیم و بدونیم که ما باید چنگ بزنیم این قدرت رو پس بگیریم، برای اینکه قدرت رو بگیریم مجموع قدرت اونا رو کم بکنیم و ما اعتصاب میکنیم، اعتراض هر کاری میکنیم که قدرت اونا رو کم بکنیم که خودمون قدرت به دست بگیریم. شده داستان این تحریم ها و اینا که بعضی میگن آمریکا بزن تحریم کن، اسرائیل بزن نابودشون کن، این مثلا هشتگ اسرائیل بزن میزدن. خب اسرائیل میزنه، خیلی هم خوب میزنه. اسماعیل هنیه رو وسط تهران زد، وسط نگه ذره حالا اون ورتر، ولی وسط تهران اون صیاد خدایی رو زد. خب چرا زد؟ دشمنای خودش بودن، به خاطر اینکه نتانیاهو بعدا میره توی کمیسیونای پارلمان باید بگه که آقا مثلا اینقدر $100,000 $1,000,000 خرج این عملیات شد و ما توی عملیات اینو به دست آوردیم که به درد منافع ملی اسرائیل میخورد و این پول مالیات دهنده اسرائیلی و منابع اسرائیلی ما هدر ندادیم، اینجوری مصرف کردیم. بنابراین میتونه بزنه ولی برای منافع خودش میزنه. اون من و تو ایرانی هم باید به فکر منافع خودمون باشیم. ما ملت بدبختی هستیم، گریه کنم نداریم ما در جهان، یعنی کمتر کسی میاد، 2 نفرم میان یه چیزی میگن برای اینکه حالا امتیازی از کجا میخوام بگیرن و بعدش هم فراموش میکنن. دوره قبلی که ترامپ اومده بود انصافا خیلی برای ما توییت زد، برای نوید افکاری زد، برای خیلی چیزایی نوشت و گفت و اصلا یکی از کسایی که تاثیر داشت تو این که ما خیلی جهانی بشیم و دیده بشیم خود آقای ترامپ بود در دور قبلیش. میلاد اگر بگو جملاتو تموم کن. آره ولی آخر سر همم که بخوام برای ما هر کاری بکنن، ما اگه خودمون دستمون رو دراز نکنیم که به قدرت برسیم، ملت ما به مثابه ملت، به مثابه جنبش پس گرفتن ایران ایمیل رو نداشته باشیم، اون موقع همه این کارهایی که داریم میکنیم فقط در قالب یک اعتراضه و بعد یه مدتی هم خودمون خسته میشیم ول میکنیم میریم. میدونی این اتفاق در دوره قاجار هم میافتاد. قبل از جنبش مشروطه مردم به کوه می اومدن، به آشفته می شدن، می ریختن بیرون، شورش می کردن، اون والی شهرم می زدن، از شهر بیرون می کردن، یه مدتی شهر رو دست می گرفتن تا شاه یا اون والی با دست بالایی یه قشونی بفرسته، اینا خودشون خسته می شدن برمی گشتن خونه هاشون.
نمیدونستم ما این کار کردیم خب چیکار بکنیم، ولی بعداً اونا تبدیل میشه به جنبش مشروطه وقتی ایده پیدا میکنه، دستشو دراز میکنه که قدرت رو بگیره و میگه آقا ما مجلس میخوایم، تحمیل میکنه، میگه ما حاکمیت سلطان رو نمیخوایم، ما حاکمیت ملی میخوایم، ملت باید بر سرنوشت خودش حاکم باشه. و از اونجایی که مسئله ایل قاجار به حاشیه رونده میشه و حاکمیت ازش سلب میشه و ملت میاد قدرت رو میگیره. و مسئله ممدلیک شاه هم همین بودش، یکی از دعواهایی که بعداً راه انداخته بود سر اون دوره استبداد صغیر این بودش که اصلا ملت غلط که ما اون موقع یه چیزی گفتیم حواسمون نبود، ملت غلط کرده که میخواد حاکمیت بگیره، ما این که جان میبخشیم، جان میدیم، حکومت میکنیم، مجازات میکنیم، اینا اصلا مجلس یعنی چه غلط میکنه کسی رو حرف ما حرف بزنه، قانون ما میذاریم، ما میگیم که چیه و حرفی که دهن من در میاد قانونه. حالا شما برید تو مجلس ما قانون بذارین یا نذارین، پدرتون هم در میارین، پدر سوخته و اون دوره استبداد صغیر رو راه انداختش. بنابراین ما باید برگردیم به اون اصالت جنبش مشروطه و چنگ بزنیم و قدرت ملی خودمون رو پس بگیریم از این. اوکی میلاد یه موسیقی گوش کنیم، بعد تو این فاصله الان 2 تا سوال نوشته شده، یکی نقش حزب چقدر با اهمیت و لزوم عضویت در حزب چه جوریه، چقدر اهمیت داره. یه سوال دیگه هم نوشته بودم بچه‌ها که به کسانی که به اسم پادشاهی خواه به شاهزاده و اطرافیانشون حمله میکنن با اونا باید چه رفتاری داشت. یه موسیقی میذارم تو این فاصله که دارم موسیقی میذارم، سوالات دیگری هم اگر دارید ابتداش بنویسید سوال و بعد سوال رو بنویسید که من چشمم ببینه یادداشت بکنم تا از میلاد بپرسم تو این فاصله. حالا ایرانیان که خارج از کشور هستن در حینی که دارم فکر میکنن سوالاتشون رو بنویسن و اینها میتونن سوپر چت رو پایین بزنن یا این که لینک ممبرشیپ رو پین کردم بالای کامنت ها میتونید کلیک کنید و عضو مجله تصویری سینما رکس بشید. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در بس مجله تصویری سینما رکس میتونه بقا داشته باشه. یه موسیقی گوش میکنیم، برمیگردم با پرسش هایی که شما از میلاد دارید. میلاد صحبت تمومه یا 1 دقیقه صحبت پایانی واسه جنبندی نیاز داری الان؟ نه الان دیگه نه. اوکی پس یه موسیقی گوش میکنیم، برمیگردم با میلاد آقایی. فاصله میتونید سوالاتی که در چارچوب موضوع برنامه هست رو بنویسید تا من از میلاد آقایی بپرسم. ابتداش بنویسید سوال که من چشمم ببینه.
باز میگردم برای ادامه گفتگو با میلاد آقای. از اینجا به بعد سوالات شما رو از میلاد آقای خواهم پرسید. میلاد جان، برای هر سوال 2 دقیقه وقت دارید که پاسخ بدید. بعد از به محض که 2 دقیقه تموم بشه استوپتون میکنم که میگم آقا تموم شد 2 دقیقه. سوال اولی که در بخش اول یکی از بچهای کامیونیتی مجله تصویری سینما رکس نوشته بود این بود که نقش حزب چقدر با اهمیت است و لزوم عضویت در احزاب چقدر است. بفرمایید، 2 دقیقه از الان شروع شد. ببینید، حزب که به اون فانکشن حزب توی یک حکومت کامل که ما نداریم، یعنی ممکنه خیلی گروه ها اسم حزب خودشون بذارن، ولی که خوبم هستش این کارو بکنن، ولی مسئله اینه که اگه میخوام حزب بازی بکنید و دعوای این حزب اون حزب راه بیفته و ما رو از جنبش جدا بکنه، نه، حزب به درد نمیخوره. اما اگه حزب قراره که یه بخشی از جنبش پس گرفتن ایران باشه و یک نهاد گفتمانی پاسخساز باشه و خود حزب در درون خودش یک رفتار سلسله مراتبی رو توضیح بده و بتونه که یک الگویی از خودش تولید بکنه در جامعه، چرا اون خوبه. و بعدش هم میخواید برید عضو حزب بشید، چی کار بکنید؟ ما قبلا در مورد این حرف زدم، حالا میگم اینجا بود جاهای دیگه بودش، ولی چندین بار من راجع به این گفتم که وقتی کالای سازماندهی هستیم من و شما، اون ابزار، اون پیچ و مهره‌ای هستیم که توی مکانیزم سازماندهی به درد میخوره و حالا عضو حزب، سازمان، هر جایی بریم به درد میخوریم، اینی که اول خودمون تکلیفمون با خودمون معلوم باشه. من فردیت من، کیستی من، اون سلف دام و اون ایندیویدوال کیستی من خودشو شناخته چی کار است یا نه، و بعد توی جنبش یه سوشال پوزیشن برای خودمون انتخاب بکنیم که من توی این محدوده کارها من اون طیف رو انتخاب میکنم و بعد اونجا یک نقش رو انتخاب بکنیم و بعد بریم اکتور اون نقش بشیم و بعد وقتی در حزب میریم میتونیم اون کارکردمونی که بلدیم، اون نقشی که داریم رو در درون اون حزبی که دوستش داریم، حزب، سازمان، انجمن، نهاد، اندیشکده، از هر چیزی که هستش، با حالا به همشون میگیم نهاد و انجمن، اونجا بری و کارتو انجام بدی. وگرنه اگر چون من خودم تو خیلی از جاها بودم، گروه ها و انجمن ها و نهادها اینا، و درخواست های عضویت زیادی رو هم بررسی کردم، یکی از مشکلاتی که داشتم و خیلی هم بهش فکر کردم این بودش که خیلی هم می اومدن عضو میشدن، بعد میگفتن که خب حالا شما بفرمایید ما چیکار بکنیم. مرسی میلاد، 2 دقیقه تموم شد. متشکرم، مرسی. تموم شد. الناز نوشته که چرا بخش سوال ها رو فعال نمی‌کنی؟ الناز جان نمیدونم همچین امکانی هست یا نه، واقعا اطلاع ندارم. بعد از برنامه حتما سرچ خواهم کرد. اطلاع ندارم که یوتیوب همچین بخشی رو داری یا نه. مولایی هم نوشته سوال محمد جان، اگه قرار است اطرافیان شاهزاده قابل نقد نباشن چه تفاوتی با خامنه‌ای داره؟ اولا که همچین چیزی نیست. در گفتگویی که خودم با شاهزاده رضا پهلوی چند ماه پیش داشتم در مورد این قضیه صحبت کردم. ازتون خواهش می‌کنم که اگر اون گفتگو رو ندیدید ببینید و صحبت شاهزاده رضا پهلوی در مورد نقد اطرافیانشون در اون گفتگو هستن، نقدی که سازنده باشه فلان و بیسان. خود شاهزاده کامل اشاره کردن. منیژه هم الان سوپر چت زد، تشکر میکنم منیژه جان. سوال بعدی که هست، دو تا سوال که در یک راستا هست که دو تاشو یکی میکنم. کاوه نوشته که پادشاه خواهانی هستند که قدیمی و تریبون دارند. مرسی از اینکه اسم نیوردی کاوه جان، به خاطر اینکه افراد به باور من بخش عظیمشون بیمار هستن، اصلا دارن به نمیدونم حمله میکنن به اطرافیان شاهزاده، حتی به خود شاهزاده حمله میکنند، تازه با یک نگاه از موضع بالا به پایین و اینجور چیزها. سوالی هم که از قبلش بود این بود که به کسانی که به اسم پادشاهی خواهی به شاهزاده یا اطرافیان شاهزاده حمله میکنن با اونا چگونه باید رفتار کرد، باید چه کار کرد؟ رفتاری که خودتون باید تشخیص بدید. به هر حال کسی که نمیتونه واسهتون بگه چه کار بکن چه کار نکن، اما پیشنهاد میتونه بده، یا اینکه بفهمیم اصلا امنیتی هستن، واقعی هستن، چگونه هستن و اینها. میلاد جان 2 دقیقه از الان بفرمایید. یادآوری بکنم که مصدق نخست وزیر شاه بود و دلایلی کسی اصلا پی اینو به تنش نمالید که پاسخی به مصدق بده. جبهه ملی رو نقد اساسی جدی فلسفی بکنه در ریختش، در ساختاریابیش، و آخر سر خود آریامهر مجبور شد پاسخ بنویسه در کتابهاشون. به مصدق پاسخ دادن و بعد مصدق دوباره به ایشون جسارت میکنه پاسخ میده اینا، و کسی جواب مصدق رو نمیده. بنابراین پاسخ بدید.
یعنی من پاسخ میدم تا جایی که بتونم، به هر کی هم بتونم پاسخ میدم، فرق نمیکنه کی باشه. و اگر میخواید نقد بکنید، نقد بکنید، حمله نکنید. اگر که میخوایم هم تعریف بکنیم اینکه فلانی چون کنار شاهزاده است پس آدم خوبیه، فلانی مثلا یه ذره اونورتر آدم، اینا حرفای ارزونیه. خب خیلی ها تو این سابقه شهریار آیی هم بوده دیگه. و الان شهریار آیی کجاستش؟ یا آدم منفوریه که پیشکم دوستش نداره. خودش ادعا میکنه من خیلی دوست داشتنی و ناز و گوگولیم، ولی من شهریار رو نقد کردم، باهاشم دعوا کردم، با هم دیگه نشستیم توی جایی و خیلی هم خشمگین شدش، به خاطر اینکه کسی جرئت نمیکنه خیلی نقدش بکنه و از هوش سرشارش میترسن و دانایی فراوانش. ولی من این کاری کردم و حرفم هم به کرسی نشوندم. با خود ایران شهریارم در مورد ایشون حرف زدم. اون موقع نزدیک بودم و حرف من به کرسی نشست، حرف من پذیرفته شد. بنابراین دشمنی نکنید. یعنی من با خود اون شخص چی کار دارم؟ من با ایده ویرانگرش کار داشتم، من با کارکرد اشتباهش کار داشتم و وگرنه همونجوری الان میگم آدم بسیار باهوش و بسیار آگاهیه، ولی ایده‌ای که برای ایران داره خطرناک و من تونستم تو استدلالم اینو نشون بدم. متشکرم. 2 دقیقه تموم شد. متشکرم میلاد جان. در مورد شهریار آیی هم که گفتم، با اون باباش هم که تخمشو پس انداخته نمیشناسه دیگه، چه برسه بخواد ملت بشناسنش، یعنی که بخواد محبوبیتی داشته باشه. در مورد بحث نزدیک بودن، آقا در زمانه‌ای هستیم، در نقطه‌ای هستیم که نزدیک و دور بودن اهمیت نداره. مهم تخصص افراد که اطرافیان شاهزاده تخصص داشته باشن که بتونن در پروژه و در اهدافی که رهبر انقلاب ملیمون داره پیش ببرن، کمک بکنن، کمک رسان باشن، نه اینکه فقط بخوان عکس یادگاری بگیرن و فلان. خب بله خیلی‌ها هستند که نمیدونم ادعای پادشاهی خواهی دارن، ولی انسان‌های بیماری هستن، ذهنشون مخربه، یا ایران ستیز هستن، یا تجزیه طلب هستن، به اسم ایران دوستی خواهان تجزیه ایران هستن، یا اینکه آقا یارو اصلا کلا بیشوره. افراد بیشور هم کم نداریم. بس تخصص، بس اینه که به نقطه‌ای رسیدیم که متخصص بودن در پروژه ها برای عملیاتی شدن اهمیت داره و اینجور چیزها هست. و دیگه به هر حال شاهزاده رضا پهلوی خودشون انتخاب میکنن چه کسانی اطرافشون باشن، چه کسانی اطرافشون نباشن. خودشون تصمیم میگیرن که چه کسی نزدیکشون باشه، چه کسی نزدیکشون نباشه. رهبر انقلاب ملی ما هستن. نمیتونیم بگیم که آقا ما رهبری شاهزاده رو قبول داریم، اما نداره دیگه. اگر نقد داری، بله نقد تو بفرما. در همون مصاحبه‌ای هم که با شاهزاده رضا پهلوی داشتم گفت آقا از هر نقد سازنده‌ای هم من، هم تیمم، هم اطرافیانم استقبال میکنیم، ولی تا حدی که نقد باشه، نه حمله و فوش و تخریب و اینجور چیزها. میلا جان، از الان سوالی دیگه من ندیدم که بخوام ازت بپرسم، یا اینکه موضوعیت با برنامه داشته باشه. 1 دقیقه صحبت پایانی هر چه که داری میلاد آقایی میشنوم. یادآوری میکنم چون خیلی میگیم کنار شاهزاده و خب اگه ما فکر بکنیم که مثلا همین مثلا 20 نفر کلا کنار شاهزادهن، یا 40 نفر، 50 نفر، 100 نفر، 500 نفر، یعنی کل ایرانیای شایسته این 500 نفرن و نه کنار ایران شهریار بودن یعنی در جنبش امروز، یعنی در جنبش پس گرفتن ایران بودن از نگاه من. بنابراین خب کسی که تو ایرانه خیلی هم شایسته است، خیلی هم عالیه و اینا، خب الان توش هیچ عکسی هم با ایشون نداره، حتی تا حالا هم حرف نزده باهاش، حتی یه تماس زوم یا اسکایپ یا هیچی هم نداشتم با هم دیگه، ولی خودشو کنار ایشون میبینه و همگرایی دارن با هم دیگه. جنبش ها این شکلی هستند، آدما بدون اینکه هم دیگه رو ببینن کنار هم و همگرایی دارن با هم دیگه. برای همین یه کنار شاهزاده داریم که در کنار ایشون، یعنی کنار شونه به شونه ایشون، یا در سفر. به هر حال ایشون آدم کمی نیستن که سر دولت ایرانی هستن، شاه ایرانی هستن، به هر حال دفتر حساب کتابی داره برای هم خودشون. ولی یه مسئله هم هست در کار و در جنبشه. ما در آینده در کار وقتی قرار کار بکنیم، یکی سر پروژه است داره کار میکنه، کنار ایشونه، کنار بازسازی ایران، کنار مام ایرانه. و امروز هم تو جنبش هر کسی فکر میکنه که کاری بلد انجام بده و شایستگی رو داره و داره میکوشه، پیگیرانه خودش رو داره مایه میذاره برای جنبش پس گرفتن ایران، کنار ایران شهریار هست. برای همین
نیازی نیست حتما خودمون رو همه بخوایم تو اون قاب عکس جا بکنیم. سربلندیه که به هر حال دیداری داشته باشیم با ایشون گفتگو کنیم، ولی واقعا وضعیت ایشون هم در نظر بگیریم دیگه. ایشون به هر حال یک نفرم و یک ملت خاطرخواه دارن و سعی بکنیم که بهترین کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که کار درست خودمون در اون جایی که هستیم انجام بدیم. اگر من کاری انجام میدم در کنار ایشون هم باشم، کاری انجام میدم در کنار، در نزدیک ایشون باشم و دورم باشم، در یک کشور دیگه ای باشم، جای دیگه محل خدمتم باشم، بازم کارم انجام میدم. اگر من واقعا کاری انجام نمیدم، در هیچ جا کاری انجام نمیدم. کما اینکه در مصدقم کنار آریامهر بود، امروز دشنامش میدیم و سزا بهش میگیم، نه ناسزا. و خیلی کنار رضاشاه بزرگ بودن، امروز به نیکی ازشون یاد میکنیم. خیلی هم بودن امروز اصلا نمیدونیم اینا کی بودن، عکساشون هم ببینیم نمیدونیم. به خاطر اونا یه سری آدمای قاب عکسی بودن، یه سری آدمای کارآمد بودن که صبح تا غروب هم چسبیده نبودن بهش، کارشون رو انجام میدن. معلومه که شاه مملکت اون فره رو داره که بهترین گزینه هایی که میتونه و برای اون روز در نیاز داره رو انتخاب میکنه و ممکنه گزینه های دیگه هم باشن، ولی همه گزینه ها رو که نمیشه با هم انتخاب کردش. که من یه دونه منشی میخوام، یه مشاور فلان میخوام، یه دونه میخوام دیگه. میدونم 1000 منشی خوب در جهان هست ولی من یک دونه‌شو میخوام. ممکنه یکی هم در این زمینه بهتر، ولی من فعلا اینو انتخاب کردم. یعنی که به هر حال یه پروتکل، یه چارچوبی از شایستگی‌ها رو من در نظر میگیرم دیگه. بنابراین اینو نگاه بکنیم و توقع نداشته باشیم که فکر بکنیم که یه اتفاقاتی ما اگه مثلا در کنار ایشون، نه در جنبش صرفا، بلکه در قاب عکسی در کنار ایشون باشیم، بنابراین با کارایی ما افزوده میشه. یکی از کسانی که به جدیت روی این قضیه پای فشاره منم و من تا موقعی که نیاز نباشه خیلی دیگه همه چیز واقعا دیگه یه چیزی باشه که باید به ایشون حتما گفته بشه، اصلا نه درخواستی میفرسته که من وقت شما رو بگیرم و خلاصه زنده باد. یکی از بچه‌ام سوالی نوشته بوده گویا من ندیده بودم لابلای کامنت ها و اینها، نوشته سوال منم بپرس لطفاً در مورد اهمیت کار عملی و میدانی در ایران لطفاً. میلاد واقعا 1 دقیقه و نیم، حال چون همه رو گفتم 2 دقیقه، اینم 2 دقیقه، واقعا 2 دقیقه واقعی استوب خواهم کرد. بفرمایید. 2 دقیقه واقعی. بله. الان من شروع می‌کنم. مهمترین کاری که ما باید انجام بدیم امروز سازماندهی خرده. حالا که پرسیدین، ما مهمتر، برجسته تر، اصلا جدی تر از سازماندهی خرده انجمنی هیچ کار دیگه ای نداریم. ما جنگ روایت ها رو بردیم، گفتمان ما گفتمان غالبه، هیچ رقیبی در میدون نداریم، هیچ رهبر گروه دیگری وسط نیستش که ما بخوایم اونو کنار بذاریم و اینا. فقط گفتمان ما وسطه. ایران شهریار رضا پهلوی پذیرفته هستش در ذهن ایران، در ذهن دولتگرای ایرانی پذیرفته هستش. اینا رو ما همه رو بردیم. الکی وای نسیم دعوای مثلا چی میگفتن، دعوا الکی را نه، دعوای لفاظی الکی نکنیم. کار جدی هم که باید بکنیم اینه که نه به ترامپ امید ببندیم، نه به نتانیاهو امید ببندیم، نه به هیچ کسی قرار نیست بیاد کاری از اگه کاری کردن که دستشون درد نکنه، اگه نکردن نه وظیفه داشتن نه هیچی. وظیفه مال ماه. مهمترین کاری که انجام باید بدیم سازماندهی خرد، درست کردن انجمن‌های زیر 10 نفره، حدود 7 نفره. و این انجمن‌ها رو ما باید درست بکنیم. اینایی که آخر سر دست قدرت شاهه. ما از راه این انجمنایی که قدرت رو به دست میگیریم، پیوستن به احزاب و اونجا لایک زدن پستاشون به ما قدرتی نمیده. انجمن درست بکنید، انجمن درست بکنید در هر شهر و در هر جا و در هر روستا و در جایی که هستید انجمن خودتون رو درست بکنید. با یه عده جمع شید، سعی بکنید اونجا شناسایی بکنید که ما اینجا چی کار میتونیم بکنیم که قدرت رو در این شهر در هنگام آشوب به دست بگیریم. مرسی. یه 20 ثانیه هم اضافه برد میلاد آقایی.
میلاد آقایی مهمان این قسمت از برنامه بود. با میلاد خداحافظی میکنم. قبل از اینکه واسه افتر پارتی برنامه بریم، لایک کنید، کامنت بذارید و ایرانیانی که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. این حمایت های شماست که سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. لینک ممبرشیپ یا همون جوین شدن هم بالا پین کردم، میتونید روی اون کلیک بکنید. ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض این مجله تصویری میتونه تداوم داشته باشه. میری واسه افتر پارتی برنامه. دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی شهرستانی تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، تر، تمچزک، دوات ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید عزیزم. حشوش و چیلی هم خودش معتاده، چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و با آنچه که دارید بسنده نکنید، چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه‌نویس آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم از اینکه میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زده دل تک تک شما. وعده ما آبادان، کواترا، خونه این نمینا، خلاص. فارانفار سوپر چت زد دقایقی پیش. فارانفار تشکر میکنم. ما بقیه ایرانیانی هم که تمایل داشته باشن و خارج از کشور هستن میتونن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنند. میلاد جان آقایی هم کامنت نوشته هم میهنان گرامی هم سربلندم که مردمی همراه سربلندم که دمی همراه شما بزرگواران بودم. آقا میلاد، ما سربلندیم که شما که ما کنار، نه آقا ما خوشحالیم که شما با ما بودید. آره ناز جان، زیاد رو فرم نیستم، توپق زیاد میزنم. آره تابلوه، میدونم. روز خیلی شلوغ و وحشتناکی رو داشتم، استراحت اصلا نداشتم، واسه همین رو فرم نبودم امروز. آرزو ممبرشیپ زد، مشکرم آرزو جان. ما بقیه ایرانیان هم میتونن ممبرشیپ بزنند. فارانفارم نوشته محمد رو با توپق هم دوست داریم، منم تک تکتون رو دوست دارم. عزیز دلم سوالتو پرسیدم دیگه در مورد اهمیت کار میدانی و اینها. این همه روز رو فرم بودم، یه امروز خسته بودم الناس خانوما، یه امروز ناخوش بودم. اون همه روز و پر انرژی رو ندیدی، امروزی که له و نابود بودم رو دیدید، به رخ آدم بکشید. فری 24 کبوتر نگو این گونه پاره تنم، عزیز دلم این گونه نگو، جای تک تک شما رو سر منه.
اگر سوالی رو نپرسیدم از چشمم افتاده، احتمالاً ابتداش سوال رو ننوشته بودید یا اینکه من ندیدم، عذرخواهی میکنم. فارانفار مجدد سوپر چت زد، متشکرم. داوود نوشته محمد چون تو اونقدر صدی که وقتی 90 میشی همه متوجه میشن جیگر، قربون جیگرت برم من. آره پرچم بچه‌های ایزه همیشه بالا بوده و بالا هست. ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران، روز و روزگارتون خوش.